فکر کنم داریم به یک جاهای هیجان انگیزی میرسیم. مگه نمیگن به اینا غذا ندین؟ برای چی بهشون غذا میدن؟ رسیدم به بنبست، نوشته به خاطر امنیتتون فعلا بسته. صبح یه روز زیبای دیگه از ایگوازو بخیر. امروز دیگه روز سومم اینجا اومدم که بالاخره آبشار رو از سمت آرژانتینیش ببینم. ایوا یه جغد بالای این بانکه نشسته بود. خواستم نشونتون بدم. دوباره رفت. آخه داریم ببین کجا پیدا میکنی جغد بشه سر یه بانک. خیلی نازه. خب امروز بریم پارک ایگوازو رو از سمت آرژانتینیش ببینیم. هوا فعلا اوکیه، قرار بارون بیاد، امیدوارم نیاد. قایق نمیشه سوار شد، اینش خیلی بده. یکی از پهنای از سمت آرژانتینه که با قایق میشه خیلی نزدیک آبشار بشی، ولی سطح آب میگن که امروز خیلی پایینه. حالا با پای پیاده بریم ببینیم که چی میبینیم. خب این نقشه قسمت آرژانتینی آبشاره. الان من اینجام. از اینجا سوار قطاری میشی که مثل اینکه بلیتش جزو هم بلیت ورودی که میدی میبرت تا این انتها، تا اینجا که میتونی آبشار رو قشنگ از نزدیک ببینی. این مسیر آبی و زردم دو تا مسیر پیاده رویه تا اونجایی که من فهمیدم. اصلا یک کلمه انگلیسی هم خانومی که تو اینفورمیشن بود بلد نبود اصلا. خیلی عجیبه چون اینجا خیلی جای توریستیه، ولی به هر حال اول میرم سوار قطارشم که تا هوا خوبه حتما به آخر پارک برسم. اگه هوا خوب موند میریم مسیرهای پیاده رویش هم میریم. خب میای 100 متر 200 متر جلوتر یه بلیت میای جلوتر یه بلیت قطار میگیری که مجانیه. حالا دیگه چرا باید بیای یه بلیت جلوی قطار بگیری نمیدونم، شاید برای اینکه جمعیت رو کنترل کنن. 10 تا دیگه میاد. خیلی خلوت اینجا، نمیدونم همه الان اون جلو قلقله است مثل برزیل یا اینکه این ور خلوته یا امروز خلوته. فعلا خیلی آدمی نمیبینم. خیلی دم ورودی هم خیلی خلوت بود. نوشته که از مسیر خارج نشین، بعد از اینکه پارک بسته شد جایی نرین، به حیوونا غذا ندین، امکان روبرویی با پوما و یاگاراته پلنگ ایگواسایی امکانش هست و کلی حیوان و میمون و پرنده و حشرات دیگه. امکانات هر دو تا پارک ها خیلی کامله. مثلا رستوران و کافه و اینا تو پارک هست، سرویس بهداشتی، همه چی اینفورمیشن و اینا از انگلیسی خیلی نمیفهمن. من برق میزنم چیز ضد حشره زدم. دیگه مغازه های سوغاتی فروشی هم که دلتون میخواد گذاشتن که خدای نکرده از اینجا نرین یه تیشرتی کلاه چیزی از ایگوازو نخرید. خیلی آرزوش میکنم مجانی هم بیام یکم جرأت زیاده. چه بازیه هر جای دنیا میری آدمای این قطار اون قطار یا این قایق اون قایق من حتی من پای بار کنم. خیلی هم حال میدن. رسیدیم به Garganta del Diablo، به انگلیسی میگن Devil's Throat، گلو یا گلوگاه شیطان. خفن‌ترین قسمت این آبشاره که با یک صدای خیلی بزرگ و یک منظره خیلی زیبا میشه آبشار رو دید. بریم ببینیم چجوریه. کل این مسیری که توی Devil's Throat رو میری رو اینجوری پل زدن و خیلی هیجان انگیزه، چون میدونم آخرش یه منظره خیلی زیبا قرار ببینم. یه حسی آدم بهش میگه که دوست داره این مسیر تموم نشه، چون حس قبل دیدن یه چیز خیلی هیجان انگیز خیلی جذابه.
پر از حیوانای ناز و زیبا اینجا. خیلی اینا خوشگلن. نمیدونم اینجا میبینی یا نه. همشون زرد، فکلشون آبی. فکر کنم داریم به یک جاهای هیجان انگیزی میرسیم. این بخار آب و کلی آب توی هوا میبینم. فکر کنم نزدیک آبشار شدیم. باورم نمیشه این صحنه رو. فقط اصلا انتظار این صحنه رو نداشتم. اون قسمت برزیل خیلی عکساش رو اینا دیده بودم. قشنگ میدونستم با چی قرار مواجه. آب آبشار قشنگ میخوره تو صورتش. اینو اصلا نمیدونستم. از دور هم که میای تا 5 قدم عقب‌تر میبینی اباحتشو. میبینی آبشاری با اینا فوق‌العاده است. آب آبشار هم همینجوری میخوره به صورتت و بدنت. قشنگ احساس میکنی تو دل آبشاری. واقعا بی‌نظیره. برن این ماتر همراهشونه. اومده آبشار ایگوازو، یه دست دوربین، یه سمپوز، یه دست ماتر. خود آقای با یه دست ماتر و یه دست دوربین عکس رو گرفت. خانمه مجبور شد بذاره زمین. اینا هم این سمت گلوی شیطان. این آبشاری که اونور میبینیم بزرگترین قسمت این آبشاره که 80 متر ارتفاعشه، 700 متر طولشه و به خاطر این فرم و شکلی که این قسمت داره و این حجم عظیمی از آب که با این صدا و این شکل اینجا میاد بهش میگن گلوی شیطان که واقعا بی‌نظیره. اسمش به نظر میاد اسم مهربون‌تر باید روش می‌ذاشتن. خیلی اسم شیطانیه ولی واقعا اباحتی داره که بی‌نظیر است. فوق‌العاده است. تا قبل از اینکه برسم اینجا فکر می‌کردم اون سمت برزیل بیشتر بسارم، اما واقعا نمیتونم بگم کدوم سمتش. جفتش دیدنیه. اصلا دلم نمیخواد که برگردم بریم ببینیم ولی دیگه چی میشه دید توی این پارک. این مسیری که از قطار تا اینجا اومدم 1000 متر بوده، 1 کیلومتر. هر چند متر که میری یه دونه از این تابلوها زدن شماره امرجنسی و اینا. بالاخره پارک ملی و 1000 تا اتفاق امکان داره بیفته و کلی هم خب حیوان و چیزای عجیب غریب اینجا هست که خیلی دور از انتظار نیستش که حالا یه میشی چیزی آدمون بزنن یه اتفاقی بیفته. مطمئنم که در روز کلی اتفاقای اینجوری هم اینجا دارم. ببین من عزیز بود منم الان سر بخورم. یک چیزی پامو گاز گرفت. یه حشره بود تا من پرتش کنم انگار یه مثلا مورچه 10 سانتی. شاید یه چیز دیگه خیلی سریع زدنش. چنان میسوزه جاش. فکر نمی‌کنم چیز خطرناکی بود ولی خیلی میسوزه جاش. خیلی هم این قرمز شده. خیلی اینا با نمکن. مگه نمیگن به اینا غذا ندین؟ برای چی بهشون غذا میدن؟ هر چی میگن به اینا غذا ندین این غذای مخصوص. نه it's okay. فیلم میگه به اینا میگن بچه کواتی. اینا یه حیوانای مخصوص بومی این آمریکا جنوبی این منطقه. بعد از خانواده راکونن. پوزشو. Where are you from? Colombia. Oh, okay. They don't eat this type of food, you know. You give food to them that they don't eat this type of food. Neither the birds, you understand? بیاین دخترم دعواشون کرد که خیلی کار درستی کرد. ببین همینجوری همه جا نوشته رو دیوارا که غذا ندیم به این حیوونا ولی بازم آدم باورش نمیشه. من داشتم میگم برای چی انقدر می‌نویسن دیگه خیلی مشخصه که نباید این کارو بکنی ولی
بازم آدما میکنن. چقدر زیادن اینجا رو پره. خیلی بانمک ولی یه کوچولو هم من دوست ندارم اونقدر بیا نزدیکم که پیش اینا رفتم. پیش من نیایی چیزی شد همه رفتن اینجا. فکر کنم یکی غذا ریخت براش. بیشمار یه حشره ریز من رو نیش زدن قد قرمز شد باد کرد. آقا جنگی بود داشتیم با این کواتیا توی قطار. من یه واسه اسمارتیز خریده بودم سریع بخورم تو قطار اومد یه استرسی که الان میام میشینم کله من خیلی زیاد بودم. الان برگشتم با همون قطاری که میرفتم. 2 تا ایستگاه داره. من رفتم ایستگاه آخرش، الان برگشتم ایستگاه وسطی. 2 تا مسیر از اینجا داره. مسیر بالایی بهش میگن و مسیر پایینی. Upper and Lower Circuit. از بالا میتونی ویدیو پانوراما از آبشار رو ببینی. بعد از پایینش میتونی خیلی نزدیک بشی به خود آبشار. فکر کنم از پایین شروع کنم چون طولانی تره. 1.5 ساعت طول میکشه بری و برگردی و قسمت بالاش 45 دقیقه. ساعت چنده؟ 20 دقیقه است. 2 ساعت وقت داریم. آها اونجا دیدیم که به این کواتیا غذا میدادن. میگه عاقبتش اینه، اینجوری دستتو گاز میگیرن. دخترم تو قطار میگفت دستشو چنگ زده بودن. برای همونه که دوری و دوستی استراتژی بهتریه برای برخورد باشون. خیلی بانمکن اول میبینیشون، بعد که دیگه خیلی زیاد میشن و هی بالا پایین میپرنه یکم رو مخ، ولی بانمک. چند بار مگه تو عمرت کواتی میبینی؟ آقا اینجا باید تصمیم بگیرم برم بالا یا پایین. خیلی وقتم در این دقیقا برم و بعد یعنی جفتشو میتونم خیلی لب به لب بریم پایین که فکر کنم ویو از دور و بالا زیاد دیدم. یه وقت اگه یه چیزی شد خیلی اونجا حال داد موندم خیلی ناراحت نشم. احساس کنم پام داره چلاق میشه. خیلی اون نیشه درد گرفت. اگه چیز خیلی سمی بود تا الان مرده بودم دیگه. فکر کنم 20-25 دقیقه گذشته. ولی پای چپم قشنگ داره از کار میفته. چقدر جالب اون پشت هتل میبینی؟ نمیدونستم داخل پارک هتل داره. قسمت برزیل یه هتل خیلی معروف داره، بلموند، که دیروز از جلوش رد شدیم. اینو نمیدونستم. اون هتلی که سمت برزیل تنها جاییه که اگه اونجا بمونی میتونی موقع طلوع آفتاب هم بری آبشار رو ببینی، چون در پارک ساعت 9 باز میکنن که بعد از طلوع آفتابه. البته یه روزای در هفته، فکر کنم 3 روز در هفته میتونی یه تور طلوع جدا بوک کنی که ببینی، ولی همینجوری با همین ورودی عادی و هر وقت بخوای بری اینا نمیشه، ولی تو هتل باشی میشه. قرار ما این سوالایی رو برگردیم به سودی بالا. آها این همه اومدیم. تازه ورودیه. این مسیر پایینه 2500 متر. اونجا زده بود 500 متر. فکر کنم دیگه الان میرسیم. راه دراز است و جاده باز. درست گفتم. واو اون دور هم جاییه که قبل بودیم. از به بعدش رو باید پله بریم کنیم. تصویرش فوق العاده زیباست. هر سمت که نگاه میکنی یا آبشاری مشخصه. این مجموعه آبشارهای ایگوازو از 275 تا آبشار تشکیل شدن. رسیدن به بنبست نمیشه به خاطر امنیتتون فعلا بسته است، ولی از این بسته هایی به نظر نمیاد که به خاطر آب و هوا باشه. نمیدونم، نگفت بالا که مسیر بسته است. نمیفهمم واقعا ضد حال. وقت گذاشتم آمدم پایین تو هم بالا. نمیفهمم چرا مسیر بسته است. اینجا باید بتونی اونقدر بری پایین که خیلی نزدیک بشی به آبشار و جایی که قشنگ خیس باید بشی و اینا. انقدر نزدیکی به آبشار.
و من اکسترا بالا سوال کردم مسیرها رو، اینا چی نگفتن که بسته است. یکم سرویسشون اینجا خیلی جالب نیست به نظرم، با اینکه خب خیلی همه چی رو حالا پیشرفته و آماده برای توریستون رو درست کردن. همین که من صبح سوال کردم قایق می‌خواستم سوار شم و من گفتن دو جام پرسیدم، هم دم دری که تیکت می‌فروختن هم جایی که مال قایق بود. گفتن اصلا امروز قایق تعطیله. الان 2 ساعت گذشته می‌بینم که قایق توی آبه. یعنی نگفتن حالا شاید بعدن، گفتن امروز آب کمه، اصلا کاملا تعطیل، شاید فردا صبح یا شاید فردا. بعد توی اینفورمیشن سنترشون یک کلمه انگلیسی بلد نبود دختره، یک کلمه ها. مثلا تو بار و رستوران اینجور جاها اصلا هیچ وقت انتظار ندارم که آدم انگلیسی حرف بزنن، ولی این دیگه جزو عجایب هفتگانه دنیاست. میلیون ها توریست میان هر روز اینجا، یه ذره حداقل چیز بیسیکو بعد میتونست که توضیح بده. من پرسیدم چه مسیرایی رو برم، چه کار کنم، الان اینا هیچی نتونست بگه که حالا خدا رو شکر این روزها اینترنت و چت جی پی تی اینا هست. چت جی پی تی من گفتش که بیا این ایستگاه دوم وقتی تمام شدی برگرد، 2 تا مسیر پیاده روی هست، یعنی مثلا یا باید خودت تحقیق کنی، حالا خیلی چیز پیچیده نیست ولی در همون حد انتظار داری که دم در بهت بگن. و اینکه از این 2 تا مسیر یکیش الان بسته بود، اینم باز من اینجا قبل از این بیام پایین با اینکه میدونستم 2 تا مسیر، باز یه سوال ریزی کردم پایین چقدر راهه، بالا چقدر راهه. دختره گفت پایین 1.5 ساعت طول میکشه بری برگردی. نگفت مسیر ولی بسته است. واقعا هر اینجا توریست میاد میبینه که دیگه براشون خیلی مهم نیست اطلاعات درست داره. اینجاش هر جایی که نگاه میکنی یه قشنگی هست. هر کی با من بود پشت جلو اونام همه به همون بنبستی رسیدیم و هیچکی نمیدونست چرا. یه مسیر نبود کلا بیشتر. من تصمیم گرفتم قسمت بالایی رو نرم، یه حسی بهم گفت شاید دیر بشه و اینا، پارکو ببندن. به محض اینکه سوار قطار شدم بارون شروع شد. خیلی خوب شد. از صبح بود بارون بیاد و الان نزدیکای 5 فکر کنم